مریم اذیت نسبت عیسیٰ عزیز، از سے نسبت حضرت زہرا عزیز، نور چشم رحمت للعالمین، امام اولین و آخرین، بانوی تاجدار حل عطا، مرتضیٰ مشکل کشا شیر خدا، مادر مرکز پرکار عشق، حسین کاروان سالار عشق، رشتہ آئین حق زنجیر پاست، پاس فرمان جناب مصطفیٰ است، ورنہ گرد تربتش گردید میں سجدہ بر خاک او پاشید میں،